نکنه استاد. الان ما صحبت میکنیم در مورد در مورد وزن صحبت میکنیم. من وزن سانسکریت کی داریم. ما برای دوستان یک وزن آوردیم برای دوستان که این هر دو شبیه است. در سانسکریت هم شبیه است، در فارسی هم شبیه، در هر دو زبان شبیه است. در سانسکریت این را ما میگیم ونساست چند. در سانسکریت این را میگیم ما ونساست چند. و در فارسی چه میگیم استاد؟ شما بگید. این اسمش عربی میذارن، عروض فارسی اسم عربی است. رجز بحر رجز مسدس مخبون مزال. خیلی اسم طولانی داره. خیلی اسم طولانی برای من. بله. برای من همین اسم یاد گرفتن خیلی سخت بود. بله. بحر رجز مسدس مخبون مزال. خیلی طولانی، خیلی طولانی بود. ولی شبیه همین شبیه وسنت تلقا هست. بله. جان اول شما بگید بعد من در. مخبون یعنی حرف ساکن رو ور می‌داریم. مزال یعنی مستفعلان رو به مستفعلاتون تبدیل می‌کنیم، میگم مزال. رجزم که وزن مستفعلان بود. اسمای سختی داره. اسمای خیلی سخت بود. بگید تا بقیه. نه خواهش میکنم، مشکل نیست. اول من میگم در مورد من میگم اول. بله بفرمایید. چشم. ببین این که در مورد شعر وزن گفته شما که این وزن همین وزن ما در سانسکریت داریم، در زبان سانسکریت داریم و اسم بنامیم ونساست چند. ونساست به معنی چه میشه؟ ونساست ستا دهاتو که ریشه هست در ونساست. ستا ریشه هست. ریشه ستا یعنی تشتن، ستا یعنی استاده. تشت و استاده این هم سبیه. استاده است. ستا یعنی استاده. اون این یک وزن هست که یواش استاده هست. یک جا استاده هست و میره دوباره میره. یک جا می استاده دوباره میره. یک جا می استاده دوباره میره. اینجوری ونساست چند را از استاده ما اینجوری یکم میفهمیم. و این 12 تا حرف داره. این ونساست هست چند هست که 12 تا حرف داره در هر مصرع. ببینید ما در سانسکریت در فارسی که بله 12 حرف داره یا 12 هجا داره؟ آن همین حرف هم 12 حرف داره و در فارسی همان هجا میشه. 12 حرف که ما در سانسکریت داریم همان در فارسی هجا میشه. 12 تا هجا میشه. خوب فهمیدید؟ آن همینه. ما در سانسکریت این را میگیم وارنیک چند. ورن یعنی حرف. ما در سانسکریت دو تا وزن داریم، وارنیک و ماتریک. این وارنیک هست. وارنیک با حرف میره. وارنیک به طریقه حرف میره. هر جای حرف مهم است. برای در وارنیک چند جای حرف خیلی مهم است. اگر اول لघو ها، اول کوتاه هست، بعد از بزرگ هست، بعد از کوتاه هست، یعنی بزرگ کوتاه. این بزرگ کوتاه این کی جا هست. این کی جای بزرگ کوتاه است. این در مصرع دوم همینجوری باشه. بزرگ کوتاه در مصرع دوم هم باشه. جا خیلی مهم است. در وارنیک چند جا خیلی مهم است. این ونساست چند که به شما گفتم این همان وارنیک است. جا خیلی مهم است. بله وزن عروسی. آفرین، وزن عروسی همونه. این وارنیک یعنی همونه وزن عروسی. جان اون ماتریک میشه وزن هجایی فکر کنم. بله اون ماتریک وزن هجایی میشه. ماتریک درست. اون ماتریک وزن اون هجایی میشه. خب پس اول ببینید در فارسی 2 تا مصرع داریم. مصرع اول و مصرع دوم. بیشتر 2 تا مصرع داریم. ما در سانسکریت بیشتر 4 تا مصرع داریم. اون 4 تا مصرع را پاد میگیم. پاد یا چرن. 1 چرن، 2 چرن، 3 چرن و 4 چرن. اینجوری 4 تا چرن می‌داریم ما. اون چرن را میگیم پاد که در فارسی در اونجا کجا در کتاب البرونی نوشته بود. البرونی که در مورد چند
بهره هند نوشته بود در اونجا این همون ببخشید ابو ریحان بیرونی البیرونی، همون که بیرونی نوشته بود در کتاب خود در مورد وزن، اونجا پاد را پا گفته بود، اونجا پاد را پا گفته بود که در سانسکریت پاد یعنی پا 4 تا پا داره. یاد داره دوستان شما؟ بله، یعنی هر بیت 4 مصرع، هر بیت 4 مصرع. آفرین، هر بیت 4 مصرع داره. خوب، و این یک مصرع کی وزن داره همان وزن در مصرع دوم داره، مصرع سوم داره و مصرع چهارم داره. یعنی هر در یک بیت 4 تا مصرع داره و همه 4 تا مصرع یک وزن داره که وزن اول هست. در سانسکریت ردیف و قافیه این قانون نیست که هر بیت ردیف و قافیه باشه. در سانسکریت ردیف و قافیه این قانون نیست. جدید که آمد، جدید الان که ما در جدید هم می نویسند شعر اونجا می آید، ولی در سانسکریت ردیف و قافیه این نیست، نداریم ما. پس من گفتم در مورد ونسست صحبت میکنم که وزن ونسست چجوری است. وزن ونسست هست جتوت ونسست مدیر تمجرو، جتوت ونسست مدیر تمجرو. اگر شما ببینید، من به دوستان این نشون میدهم، به دوستان این چیز را نشون میدهم. ببینید این را میبینید دوستان قشنگ این را؟ بله. دیده میشه؟ خوب دیده نمیشه. الان نزدیک میکنم یکم تار دیده میشه. خب بخونید ما میفهمیم. اگر خوب دیده نمیشه پس همین میخونیم. این همین است، جتوت ونسست مدیر تمجرو. یعنی اینجا اگر شما ببینید اول اینجا چیه؟ کوتاه است. اول کوتاه است، بعد از آن بزرگ هست، کوتاه است، بعد از آن 2 تا بزرگ هست، یک کوتاه است، یک کوتاه است، بزرگ هست، کوتاه است، بزرگ، کوتاه، بزرگ. 12 تا حرف داره یا هزا داره، 12 تا هزا داره در سانسکریت. و همین را در فارسی چجوری میبینیم؟ مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. در فارسی همینه، مفاعیلون. بله. تو سانسکریت رکناس 3 هجا داره، تو فارسی 4 تا. تو فارسی 3 تا هم هست، 4 تا هست، 5 تا هم هجا هست. ولی این معادل فارسیش میشه مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. 4 تا. بله. من یه شعر همینجوری به این وزن گفت: سلام ما را برسان به عاشقان، شراب ما را بچشان به عاشقان. مثل همین وزن سانسکریت میشه. این در همین وزن بود؟ بله. این که گفتید بحر رجج مسدس مخبون مزال. بله. اینقدر بزرگ اسم نوشته، خیلی سخت است برای ما خوندن، ولی اشکال نداره، ما میتونیم یاد بگیریم، مشکل نیست یاد بگیریم. این که شما شعر خواندید استاد، این شعر در همین وزن بود؟ مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون. بله. دوباره بخوانید این شعر را. سلام ما را برسان به عاشقان، شراب ما را بچشان به عاشقان. آفرین. این مال شما هست؟ بله، خیلی خوب، دست شما در نکنه. این شما نوشت در این وزن، این مفاعیلون، مفتعیلون، مفاعیلون، در این وزن در فارسی کم شعر پیدا میشه، درسته؟ کم شعر پیدا میشه، خیلی کم پیدا میشه. یک شعر فقط پیدا کردم تو کتاب، شعر هم بخوانید در کتاب فرهنگ عروض دکتر شمیسا. این شعر فقط زمین معبد نبود از آسمان، چنان که بخل توز تو معبده. این شعر شاعرش معلوم نیست، شاعر است که معلوم نیست، ولی یک شعر پیدا کردید که در همین وزن بود، وزن تو همین وزن سانسکریت. همین وزن سانسکریت بود. خیلی عالی، خیلی عالی. یک شعر که پیدا شد خیلی خوب بود. بله. من الان یک چیزی جان چند تا شعر سانسکریت بخونید ببینیم چقدر شبیه. چشم، حتما. من برای مثال چند تا شعر سانسکریت و هندی
ما این ده همین وزن که شما گفتید بحر رجج مسدس مخبون مزال، همین وزن همین که ما در سانسکریت گفتیم ونسست چند ونسست و ونسست که می گفتیم جتوت ونسست مدیری تمجرو، جتوت ونسست مدیری تمجرو، این وزن بود. این هر دو وزن هر دو یکی است، ولی یک چیز هست، یک چیز فرق داره. ما که من که گفتم جتوت ونسست مدیری تمجرو، اینجا سه تا حصہ داره، سه تا حرف است که در یک گروه، 4 گروه است. جتوتو ونسست مدیری تمجرو، جتوتو ونسست مدیری تمجرو، 4 تا گروه است. در اینجا ببینید 4 تا گروه است و این هر 4 تا گروه سه تا حصے داره، سه تا حرف داره، 3 حرف داره. یعنی در همین 12 تا هست در سانسکریت، ونسست 12 تا هست و کوتاه بزرگ شبیه فارسی است، مشکل نداره، هر چیز درست است. ولی یه فرق کجا داره؟ فرق این داره که ما در سانسکریت 3 گروه داریم، 3 حرف را در یک 4 گروه داریم و هر گروه 3 حرف داره، 3 حصے داره. ولی در فارسی 3 داره و هر گروه 4 حرف داره، 4 حصہ داره. مفاعلون 4 حرف داره، مفتعلون 4 حرف داره، مفاعلون مفت 4 حرف داره، درسته؟ 4 حصے داره. مفاعلون 4 حصے داره، مفتعلون 4 حصے داره و مفاعلون این هم 4 حصے داره. 4 حصے داره ولی 12 تا حصہ شد. حرف 12 تا حصہ شد که ما در سانسکریت اینجا حرف میگونیم 12 تا حرف شد، ورنه شد، حصہ شد. ولی بله ما تو فارسی 4 هجای اسم گذاریم، بعضی وقت مثل فعولون 3 هجا داره، فعولون مثل فعولون 3 هست. این کی ولی این کی 4 حصے داره و 4 اینم میتونیم بزنیم یه چیز دیگه میشه. بله چی میشه؟ فعول مفعول فعول فاعل، فعول مفعول فعول مفعول فعول فاعل، فاعلون، فعول مفعول فعول فاعلون، فعول مفعول فعول فاعلون، فعول مفعول فعول فاعلون. جتوت ونسست مدیری تمجرو، فعول مفعول فعول فاعلون، فعول مفعول فعول من میخوام ریتم را یاد بگیرم. من میخوام این ریتم خیلی مهم است. اگر ریتم را یاد گرفتین، ما ریتم فهمید، ریتم سانسکریت و ریتم فارسی هر دو را فهمید، آسان میشه، خواندن فهمیدن آسان میشه. جتوت ونسست مدیری تمجرو، فعول دوباره بگید استاد فراموش کردم. فعول مفعول فعول فاعل، فعول مفعول مفعول فاعل، فعول مفعول فعول فاعلون، فعول مفعول فعول فاعل، فاعلن، فاعلون، فعول مفعول فعول فاعل یا مفاعل مفتعل مفعول. شما که چند بار عوض میکنه استاد؟ بله. خیلی خوبه، خیلی خوبه. این چیز هر وقتی که من کتاب ما داریم کتاب می نویسیم، این چیز هر می نویسیم، این هر چیز هر می نویسیم ما در کتاب خود. این چیز که خیلی برای کمک میکنه. پس این ما الان من مثال برای در سانسکریت شلوک میکنم. ما در سانسکریت خیلی زیاد شلوک داریم، خیلی زیاد شلوک داریم در مورد ونسست که در وزن ونسست نوشته. شلوک یعنی شعر، شلوک یعنی شعر میشه. एक माँ दारी में किताब किरातार्जुनियम माँ एक किताब भारवी नविशंदे किताब किरातार्जुनियम भारवी. इन किताब की बख्श अव्वल हस्त इन कामिल बख्श अव्वल दर हमीन वजन वंसस्त छंद दर हमीन वजन नविष्ट शुदे मन इन शेर संस्कृत चंद दोसेता श्लोक दोसेता शेर बेतरा मी खानम वली एक جالب. بله مثل شاهنامه که همش تو یک وزن از اول تا آخر. نه شاهنامه की از اول تا आखिर یک वजन هست. ولی किरातार्जुनियम इन किताब किरातार्जुनियम है कि चंद बख्शदार है. एक बख्श अव्वल एक बख्श हमीन वजन दारे, बख्श दोम वजन दीगर दारे, बख्श सिबुम वजन दीगर दारे, बख्श चहारुम वजन दीगर दारे. हमें शेर है इन फिक्र मुकरम की हिज्जा या सर्गदार है, हिज्जा था या 20 था किस्मत दारे. इन किताब किरातार्जुनियम वह हमें वजन दीगर दारे दर एक वजन दर एक किस्मत फिक्र मुकरम के साथ हुदूदन 70 बेत 70 श्लोक साथ या
सदो दवाजदा पंजाता सदो दवाजदा बेत हस्त बाले सद या सदो पंजा बेत शेर हस्त शेर ना शेर यानी शेर नहीं बेत है श्लोक है एक श्लोक दो श्लोक एक बेत दो बेत से बेत इंजुरी है शेर की कामिल उनमें है एक गजल रा मिगम शेर नाले ना बेत है पस मनी खुना अबले को इंची है इन दरमुर्दे खुदाए शिव हस्त व अर्जुन हस्त किरात खुदाए अर्जुन रा गुफ्ते खुदाए शिव रा गुफ्ते हस्त किरात व अर्जुन रा की दुनी भगवत गीता अर्जुन हस्त कृष्णा हस्त अर्जुन एक शख्स महादशा एक अर्जुन एक शख्स से महाभारत है इन हमें किताब जान इंसान मुकद्दस है खुदाए शिव के खुदाए शिव है वो अर्जुन नहीं तो नहीं बेगी इंसान मुकद्दस है वाली उनकी एक शख्स है महामिगी एक शख्स है कि शख्स जंगजू आदम जंगजू इन दरमुर्दे हमोना है इन हमो दरमुर्दे हमोना है किताब इन किरात अर्जुन अलवन मा आज ऑन किताब चंद बेत रामी खुनम श्लोक रामी खुनम बराय दोस्तान की दर हमिन वजनस वंशस्थ हस्त मिगम जतो तु वंशस्थ मुदीरित माने इन एक रिद्म दारे जतो तु वंशस्थ मुदीरितम जरो जतो तु वंशस्थ मुदीरितम जरो अलवन गोष्ठ ने दर हमिन वजन में आयद श्रियः कुरूणाम अधिपस्य पालनी जतो तु वंशस्थ मुदीरितम जरो श्रियः कुरूणाम अधिपस्य पालनी प्रजासु वृत्तिं यमयुंक्त वेदितुं सवर्णलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैत वने वनेचरः इन एक बेत बोध इंजुरी मी खाना इंजुरी इन हमिन रिद मी खाने महा हमिन रिद मी खाने कि इन वक्ति के बाद रिद मी खाने खानदान हम आसुन मिशे फैमिदन हम आसुन मिशे हर बेत की हस्त अगर उन बेतरा मादर हमोन रिद मी खाने इन खानदान हम आनु आसुन मिशे व फैमिदन हम आसुन मिशे फारसी हम जुरियस बाले दर हमें जमान है कि अगर शेर नबिश्ते शुदेस ऑन शेर राशमास दर हमोन रिद्म व दर हमोन वजन बेखानी शुमा फहमीदन व खानदान हर दो आसुन राहत है अलन श्लोक के दोम रामी खानम कृत प्रणामस्य मही भुजे जिताम सपत्नेन निवेदयिष्यतः न विव्यथे तस्य मनो न हि प्रियम प्रवक्तुमिक्षन्ति मृषाहितैषिणां हृतैषिणः दुषा विघाताय विधातुमिक्षतो रहस्यनुज्ञामधिगम्य भूभृतः ससौष्ठवौदार्य विशेषशालिनी विनिश्चितार्थामिति वादमाददे विविध दर हमिन वजन है एक वजन है इन खली ज्यादा है हमिन खली ज्यादा है इन हमें श्लोक बोध दर श्लोक शेर एक शेर बोध एक वेद बोध एक दिगर संस्कृत में खुना क्रियासु युक्तैर नृपचार चक्षुषो न वांछनीया प्रभवोनुजीविभिः अतोर्हसि क्षन्तु मसाधु साधु वा हितं मनोहारि च दुर्लभम वचः ये हमें इन संस्कृत बोध इन हमें संस्कृत बोध खुन्नम तथापि जिह्म सभवज्जिगीषया तनोति शुभ्रम गुण संपदा यशः समुन्नयन भूति मनार्य संगमात् वरम विरोधोपि समम महात्मभिः इन हमें संस्कृत बोझो अलॉन 2 हिंदी में खुनेम 2 हिंदी में खुनेम शेर हिंदी बेते हिंदी में खुनेम कि हमिन वजन हस जतो तो वंशस्थ मुदीरी तम जरो हमिन वजन बिना चले मंजिल क्या कभी मिली जतो तो वंशस्थ मुदीरी तम जरो बिना चले मंजिल क्या कभी मिली बाहर आई तब ही कली खिली कशीश मानो दिल में कहीं पली जुबान की वो सच बात हो चली भला किया काम कला मिला चला सदा ढला साख बना सिला पला हिला हिला कष्ट कटा झूला टला फिदा हुआ ताज सदा खरा फला इन संस्कृत इन हमिंजुरी है हिंदी बेअक्षर इन हिंदी बूथ हमिंजुरी है तार अच्छे ही हमें सदा रहे जान उर्दू ना दर इन वजन उर्दू कम पैदामिश है दर इन वजन उर्दू नीस्त इन वंशस्थ छंद बाद भाषा मन ना तुनिस्तम पैदा कर दाम मन कम दी दाम अगर भाषा की नमी दुना वली मन ना तुनिस्तम की दर जवाने उर्दू इन इंजुरीज इन दर इन वजन शेपा वंशस्थ पैदा तुनिस्तम बेकुनम मिसल फारसी दर फारसी हम कम है दर उर्दू हम खली कम है या मन ना तुनिस्तम पैदा बेकुनम
उधर उर्दू दीगर बेबनी देख हिंदी है विचार अच्छे ही में सदा रहे अमोल बोली मुख से सदा कहे विकार सारे मन से निकाल ये समाज पूरा मिलकर सवारिये इन हमिन बा हमिन रिद्म में कुनिम रिद्म खैली खूब है रिद्म खैली दोस्त दास्तनी है मा इन रा खैली खूब में कुनिम दोस्त दास्तनी है تو هندی هم شعر بی‌وزن داریم जान تو هندی هم شعر بی‌وزن داریم مثل فارسی فارسی शेर یک شعر داره شعر बीवज़न سفید शेर بله बीवज़न अब بله दर हिंदी मा दारिम मा दर हिंदी शेर बीवज़न दारिम इन शेर बीवज़न रामिकीम छंद मुक्त काव्य छंद मुक्त छंद यानी वजन मुक्त यानी न दारे मुक्त यानी बेदुने बेदुने वजन छंद यानी वजन मुक्त यानी बेदुने काव्य यानी शेर शेर बेदुने छंद शेर बेदुने बहर الان جدید هست در سانسکریت هم اینجوری می نویسند الان که جدید هست در اینجا سانسکریت هم بدون وزن شعر می نویسند الان هست ولی خیلی نمی نویسند خیلی زیاد الان بله در فارسی هم جدیدن اینجوری شعر میگه بله آها در فارسی هم خیلی عالی الان جدید کی هست میاد اینها دلیل در فارسی دلیل چه میدهند چه دلیل دارند که الان در وزن در وزن نمی نویسیم در بدون وزن چه دلیل دارن ایشون یا همینجوری می نویسن که ممکنه به وزن بگیم کارمون سخت شه نتونیم همه حرفایی که میخوایم بزنیم و بگیم به خاطر وزن بعضی چیزا رو بله اینجوری بله همین درست میگن اونها هم درست میگن ما در این در همه جهان باشه این فکر که ما میکنیم چه هند باشه چه ایران باشه چه همه تو انگلیسی هم ورس فکر کنم بله این در همه زبان هست ما که این چرا ببینیم اونها که در وزن شعر می نویسند و بدون وزن شعر می نویسند هر دو چه فکر دارند اونها که با وزن شعر می نویسند اونها فکر دارند که ما की फिक्र में कुनीम फिक्र मा हस फिक्र मा फिक्र मारा मी तुनीम इनका मा कल में दर जहन दारी मा की मा फिक्र मारा दर ऑन कल में मी तुनीम बियारी ऑन कल मेरा मी तुनीम दर वजन बियारी ऑन कल मेरा फिक्र बराए फिक्र मा मी तुनीम कल में पैदा मी कुनीम व ऑन कल मेरा दर वजन मी तुनीम बियारी इनकी है उन्हा की बा वजन दर वजन शेर में नवीशान कल में खली ज्यादा दारन होना कल में खली ज्यादा याद दारन होना खूब ओनहा की बेदूने वजन शेर में नवीसन ओनहा हम फिक्र कशंग दारन ओनहा मिगुयन कि बराए मा फिक्र मुहिमस एहसास मुहिमस थॉट मुहिमस मा चे फिक्र मिकुनिम इन मुहिमस फिक्र बराए ओन फिक्र में इन वजन मुहिम निस कि मा ओन फिक्र रा दर वजन बेनवीसी वजन मुहिम निस फिक्र मुहिमस एहसास मुहिमस ओनहा हम खूब दार ओनहा हम इश्तवा फिक्र इशून हम इश्कल ना दारे फिक्र इशून हम खैली कोबर माँ कि हर चीज़ी की मी नवीसीम और नविश्तन चे दास्तान मी नवीसीम चे एक मगाले बे नवीसीम चे शेर मी नवीसीम इन हमें चीज एक फिक्र मुहिम है कसी है कि ऑन फिक्र रा बराए उन कलमे पैदा मी कुनेत कि बा ऑन कलमे एक शेर मी तूने बेनवीसे बा शेर मी तूने एक कलमे में मी नवीसे बावज़न कसी है कि बराए उन कलमे मुहिम निस फिक्र मुहिम है एहसास मुहिम है वजन मुहिम निस वह बराए उन एहसास खुद कमी तुनत कलमे पैदा वेकुनत वह एक शेर बेदुने वजन शेर मी तुनत बेनवीसत इन हम खैली मुहिम है इन खैली खूब है बेनज़र मन हर दो दुरुस्तान बेनज़र मन हर दो दुरुस्त زبان فارسی شعر بدون وزن مثل انسان بدون لباس بعضی وقت درست माँ हिंदी दर हिंदी हम मिगुई माँ हिंदी हम इतना छंद मिदुनी माँ वजन रा दर फारसी छंद मिगुई वह छंद बेमाने पोशीदन हम हस्त छंद बेमाने पोशीदन हस्त उन चिकार में कुने उन कलमे रा जुमले रा मिश्रे रा दर एक वजन मी पोशीदन मी पूषण दर एक वजन माँ बनाबनी माँ मिगुईम कि उन्हा की दर वजन बा वजन शेर मी नवीसन यानी इन माने मीदा है कि उन शेर रा बा बहर मी पुसांदंद पुशीदे कर दे अंदर यानी कि वजन शेर रा वजन चिकार में कुने वजन
शेर را لباس میپوشاند. بله. این هم باعث خوبه زیبایی. بله. برای زیبایی، برای زیبایی. و آنها که بدون وزن شعر می نویسند، آنها را چه میگن؟ لخت شعر میگویند، شعر لخت، بدون لباس شعر میگن. این هم خوبه. این هم اشکال در حقیقت درسته، مشکل کی نداره. کسی اگر ببخشید کسی اگر ناراحت نباشه کسی که وقتی در حقیقت این درسته. بهره یا وزن لباس است، برای شعر لباس است، درست است این. استاد میگم بعضی ولی انسان بدون لباس هم زیباست. بله انسان بدون لباس هم خیلی زیبا هست بعضی وقت ها. اون پرنده را حیوان را ببینید، پرنده کدوم لباس میپوشه؟ آیا زیبا نیست؟ گاو، ببینید گاو برای اینجا خیلی زیبا هست، خیلی زیبا هست، ولی لباس کی نمیپوشه. پس این کی لباس میپوشه، لباس نمیپوشه، این هم یک فکر ما هست. زیبا کی زیبایی است، زیبا معنی میدهد. در حقیقت زیبا اون کی معنی هست، اون معنی زیبا میشه. لباس کی زیبا نمیشه. لباس کی من چه لباس پوشیدم این زیبا نمیکنه، فکر من را زیبا میکنه مرا. در حقیقت باطنی چجوری هستم، دروغگو هستم یا راستگو هستم، فریب میدهم یا ایماندارم، چجوری هم این مهم است. این مهم است. پس معنی مهم است. معنی چه معنی با وزن باشه و بدون وزن باشه، شعر وزن دار باشه، شعر بدون وزن باشه، معنی مهم است. اگر ما در وزن نوشتیم، شعر در وزن نوشتیم و معنی خیلی معنی نمیدهد، اون شعر چه وزنیه دیگه؟ اون در وزن هست چه فایده داره اون شعر را معنی نمیدهد. پس وزن با معنی خوب هست و بدون وزن کی بدون وزن کی می نویسند آن هم اونجا هم اگر معنی قشنگ هست آن هم خیلی خوب است. بسیار عالی، بسیار عالی استاد. دیگر چیزی میخواید صحبت میکنید؟ بله چند تا شعر بدون وزن فارسی بخون. آفرین، بخوانید. ما شعر وزن شما نوشتید یا مالکی است؟ شما نوشتید؟ یه شاعری تو ایران هست اسم آقای گروس عبدالملکی. شاعر خیلی معروف اندشون؟ بله. جوون هست. الان زنده هست یا فوت کرد؟ جوون هستن. آفرین، خدا عمرت بده ایشون بهشون. خیلی خوبه، خیلی خوبه. ایشون میگه بخوانید. آخرین پرنده را هم آزاد کردم، اما چیزی در این قفس هست که آزاد نمیشه. آخرین پرنده را هم آزاد کردم، اما چیزی در این قفس هست که آزاد نمیشه. آزاد نمیشود. در مورد بدن گفتند، چیزی در این بدن هست، قفس هست که آزاد نمیشود. خیلی فلسفانه گفتند. آفرین، خیلی فلسفانه، خیلی عرفانی گفتند. شعر بسیار عالی. خیلی دیگر هم دارید استاد؟ یکی دیگه هم آقای شاملو هست. ایشون وزن بدون وزن داشت. شعر بدون وزن تو ایران باب کرد. یه شعرش هست: به راستی صلت کدام قصیده ای غزل. قصیده یک شعر طولانیه که توش غزل. فارسی. خیلی عالی. دوباره بخونید این استاد، دوباره بخونید. به راستی صلت کدام قصیده ای غزل.